بسم الله الرحمن الرحیم. بیدار شوی دل که جهان میگذرد، بیدار شوی دل که جهان میگذرد، وین مایه عمر رایگان میگذرد. در منزل من مخسب و غافل منشین، از منزل عمر کاروان میگذرد. برادر عزیزی من، کاروان عمر تو به پایان رسیده ایستاده است. روزی به منزل میرسد، باز تو در دار دنیا مانده ای. جوان نازنین، جوانی که ما برات یک سخن زیبا میگم. حبیب خدا محمد صلی الله علیه و سلم گفتند که هر آینه محبت دنیا، دارایی دنیا چشم دل شما، چشم سر شما را کور میکند و شما را از یاد خدا و رسول دور میکند. دنیا دوست داشتنی نیست برادر جنتی من. و این بدان که عزیز خدا محمد صلی الله علیه و سلم برای من و تو این خبرها را گفتند و برفتند. برادر جنتی من، پیش مردم کج مکن گردن که حیرانت کند، آبرویت برده و بعدم پشیمانت کند. سفره دل باز کن در حال و در وقتی سجود، پیش الله کن گدایی تا که سلطانت کند. ای سایلی گدا به در شاه ناله کن، تا رحم پادشاه به حال گدا شود. سلطانی میخواهی، خدا برای سلطانی داده است. سلطنت میخواهی، خداوند برای سلطنت دنیا و آخرت داده است. حکومت میخواهی، خداوند حکومت دنیا و آخرت برات مبارک کرده است. میدانی که پروردگار رب العزت در جمع ملائکه گفت که من خلیفه ای را در زمین قرار میتم که اون بندگانی من هستند، بندگانی صالح و با تقوای من هستند. برادر عزیزی من، جوان نازنین، بس است آخر. رو به درگاه خدا بیا، کرم بین لطفی خداوندگار. گناه بنده کرده است او شرمسار، گناه را من و تو میکنیم و پروردگار از من و تو شرم میکنه. میدانی که چقدر پروردگار مهربان است، میدانی که چقدر پروردگار بنده نواز است که من و تو را دوست می‌دارد. برادر عزیزی من برات میگم که به امید عمر دو روزه نشو که عاقبتش تمام شده نیست. میدانی که روز جسدی زیبای تو را صدا میزنن که فلانی غسال بیار، فلان کسی که بدنی میت میشود، او بدنی زیبای تو با دیگر دستها شسته میشود. دیگر خود شسته نمیتانی، جسدی زیبای خودت دیگر شسته نمیتانی و دیگر اون لباسای زیبا رو در تن کردن نمیتانی. میبینی که بدنی تو را میشوند و میبینی که در تنی تو کفن میکنن و میبینی که تو را میبردارن و به سوی عالم قبر میبرن. برادر جنتی من، در دار دنیا غم مخوراخی، تو غمخوار داری، پس او غمخوار غم بخور و به درگاهش دست ببردار تا که نجات بیابی. غم مخوره بنده غمخوارت منم، این جهان و آن جهان یارت منم. چند روزه هر کجا خاکی بیرو، بازگشتی آخری کارت منم. هر کجایی که میره بازگشت به سوی پروردگار است، به سوی او پروردگاری که منو تو را خلق کرده است، به سوی خدایی که منو تو را رزق داده است. بازگشت ما به سوی همون پروردگار است. پیش از اونه که ما به نزد او پروردگار میریم، باید به عمل صالح دست بزنیم، عملهایی که نجاتی منو تو باشد، عملهایی که بعد از درگذشت منو تو ما را به نیکی یاد بکنن. برادر عزیزی من، از هر تا با بیگاه در صحبت هستی، در سطرهای تلفن به هر گوشش میدرایی، یک بار به صفحات قرآن نظر نکردی، عمر خودت بیهوده ضایع کردی. برادر جنتی من، بازم برات میگم که اینه فراموش نکن که از این بیخبری تو روز پشیمان میشوی. در دور حیات رسول اکرم محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم یک جوان نزد رسول الله آمدن، گفتن ای پیامبر، برای چی خدا من نمیزند؟ همه ثروت مال اموال دارم، نیکو خدا من نمیزند، گناه میکنم، تمام عمل میکنم، خدا من نمیزند. خنده کردن. حبیب خدا محمد صلی الله علیه و سلم چی گفتن؟ سکوت کردن و بعدن گفتن که خداوند تو را گمراه کرده است که یاد خدا کردن نمیتانی. این زدن خدا هست. خدای ما را گمراه نکن. الها واقفی بر حال و زارم، همه دانی که جست و کس نداریم. الها گر برانی ور بخوانی، همه چو بنده ای به اختیاریم. الها گر نباشد توفیق است و میان آتش دوزخ گماریم. پروردگارا توفیق رفیق ما بندگانت بگردانی و انجام کار ما را به خیر بگردانی. و پروردگارا مرگ به سراغ ما نفرست تا مادام ما را مغفرت نگردانی. و پروردگارا از خودت مسئلت میخواهیم، ما را محتاج خودت بگردانی. پروردگارا بنده خطا کردیم، بنده بی محبتی کردیم، بر ما محبت کردی. بنده توبه میکنیم، دست میبرداریم، دستهای ما را به سوی ما خالی نگردانی. خدایا دعای ما را میشنوی و خدایا توفیق هدایت برای بندگان نصیب گردانی. وسط حجاب اسلامی را در زنها و دخترای مسلمین نصیب گردانی. جوان نازنین، برادری جنتی من، میدانی برات یک سخن زیبا میگم که
پدر امام ضیایی رحمت الله علیه روزی در چهره فرزند نگاه کردن و می گفتن که الناس معادن کمعادن ذهب والفضه. و سخنم توجه بکن برادری که الان صدای مرا گوش میکنی، همین سخن می گفت و گریه میکرد. الناس معادن کمعادن ذهب والفضه. روز همسر نازنینش گفت ای مرد این چی سخنی است و چی گریه میکنی؟ گفت این سخنی محمد صلی الله علیه و سلم از زبان گوهروارش گفتند که انسان معدن است، از انسان ها معدن ها برون می شود. از این فرزند من نمیدانم که چی معدن است و مانند معدن طلا و نقره دیگر معدن هایی که به طریق شستن اونا بیرون می شوند. برادر جنتی من، هر یک کدام من و تو فرزند داریم، اونها معدنی هستند که باید از اونها معدن ها برون بیاید. به طریق استفاده بردن اونها را ما باید سبق زندگی خود ما بدانیم که چیکار کنیم. همین سخن می گفت دائم پدر امام ضیایی شبی از شبها میگه در خوابش حبیب خدا محمد صلی الله علیه و سلم در خواب دیدن. محمد صلی الله علیه و سلم براش میدانی چی گفت؟ گفت امام ضیایی را به سوی مدینه بر و در نزد یگام عالم بگذار. را فردا که از خواب بیدار شدن برای همسرش گفت سر بدن فرزند ما شستشو بکن و در تن لباس زیبا بکن و سر موی او را شانه بزن که ما این برای خدا میبرم. امام ضیایی را بردن میگه به مدینه، در حضور یک عالمی گذاشتن. از بین 5 سال و 10 سال 20 سال مکمل درگذشت. روزه پیر کمپیر در خانه نشسته بودن که در کوفته شد. وقتا که در رها کردن دیدن جوانی زیبا، جوانی خوشگل با عمامه، با لحیه نازنین، یعنی بارش مبارک، عالم کل. از بین 5 سال و 10 سال گذشت، از یک امام ضیایی رحمت الله علیه 100 عالم درست شد، 500 مسجد بنا شد. ببین عزیز قلبم که از یک امام ضیایی رحمت الله علیه اینقدر عالم ها به دنیا آمدن. من و تو هم عالم های داریم، من و تو هم فرزند های داریم، فقط اونها را تعلیم دادن در کار. میخوای فرزندت برای تو نجات دنیا و آخرت شود؟ برای علم بیاموز، قرآن بیاموز. آخی برادر عزیز من، قرآن چراغ دنیا و آخرتی من و تو است. ایدی قربان شد و در کعبه صحبت می شود. آه ویلای او نزد حضرت می شود. هر که قرآن خوان کند فرزند خود را در جهان، در قیامت روی او ماه تابان می شود. میخوای که ماه تابانی روز قیامت، پس فرزند به قرآن خواندن تعلیم بده تا که کامیابی دنیا و آخرت خداوند برای تو نصیب گرداند. امروز برادرای عزیز من نگاه میکنم فرزندا را ما رو به کامپیوتر و برنامه‌های خود ریز و برنامه‌هایی که طبیعت اونا را دیگر میکند، فکر ذهنی اونا را دیگر میکند، ما پابند اون کرده ایم. جوانای نازنین، از داخل این سایت اینترنت هایی که من و تو داخل میشویم چیزهای لازمی اونا بگیرین و دیگر شرط بکنین. به خاطر خدا اونا را از بین ببرید و با اونها نگاه نکنید، زیرا چشمای نازنین شما و وجود نازنین شما بیمار میشود. قاسیت القلوب میشین، قلبهای شما میمیرد از یاد خدا و رسول. این بود مطلبی که ما برای سمع شما رسانیدم بنده و انشاءالله که از شما امید دارم که با این گفته های بنده در عمل میشوین و رابطه رو با خدا پیوست میکنین. باور که جوان نازنین انسان های هستن که در خانش آماده عشق توی دامادی و عروسی فرزندش است. برای فرزندش جامه آماده دارد که جامه شهید در تن میکند و در جای دیگر میبینیم که مادر کفنی فرزند میدوزد و در جای میبینیم که مادر برای آرا و تارا داختن دختری نازنینش که او را عروس میکند و در جای دیگر میبینیم که عروسهای نازنین به زیر خاک میبرند. چندین شهی نازنین و چندین عروسهای نازنین به زیر خاک رفتن. نوبت به من و تو رسیده است، نوبت به من و تو رسیده است. کنون آماده باش آخی برادری عزیزی من، جوان نازنین، دست از دار دنیا بکش، چنگ به رشته خدا بزن، در حلقه نور در نشست بکن، بر این کشتی های محمدی که علماهای کرام دارن در اونا نشست بکنین، در حلقه اونا بنشینین، نفع بگیرین، سرمشق زندگی خودتان این برنامه ها رو بسازین تا که شما کامیاب دنیا و آخرت باشین. وگر نه الا که فردای قیامت حسرت ندامت میخورین. در محضر رسول الله میخورید میگوی فلانی من امتی تو هستم، ای محمد من فلانی امتی تو هستم. میگه وای بر حال تو آری امت، من از تو آری امت بیزار هستم. تو امتی چی بودی؟ در دنیا با ما رابطه پیوست نکرده بودی، به حبیب خدا محمد صلی الله علیه و سلم درود نفرستادی. این چی امتی هست؟ بس است آخی برادری عزیزی من، دست خواهی چون صدف مکشای پیش خاکیان. هر چی میخواهد دلت از عالمی بالا طلب. دل تو چی میخواهد؟ یا خدا من از تو این میخوام برات معیا میکنه، ای خدا من از تو اون میخوام برات معیا میکنه. یک بار نمیگو که خدا من از خودت میخوام. چه خدای بنده نوازی هستی.
خدای که لایق عبادت هم هستی. با صدق و محبت اتفاقی و اتحادی را از هم نزنیم و با هم یک جا باشیم و دوستار ملت و وطن، دوستار برادراتان باشیم، با هم یک جا و با هم محبت کنیم و خدای مهربان از درگاه مسئلت میخواهیم. یا رب دل ما به معرفت دانا کن، چشم ما به جمال مصطفی بینا کن. روزی که چلاله سر براره مزی خاک در روضه مصطفی ما را محوا کن. و بعداً السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تفنگ بر کیف و سنگر هست مکانم، به الله هدیه دارم جسم و جانم. اگر چنده که جان شیرین و نکوست، بسنگر بهر حق بسپارش ای دوست. ز خوابی غفلتت کافر امین است، همه قانون طاغوت در زمین است. بخیز از خواب و دیپا بهر دین کن، که دینی تو حق است و هم یقین است. تفنگ بر کتف و سنگر هست مکانم، به الله هدیه دارم جسم و جانم. اگر چنده که جان شیرین و نکوست، بسنگر بهر حق بسپارش ای دوست. ز خوابی غفلتت کافر امین است، همه قانون طاغوت در زمین است. بخیز از خواب و دیفا بهر دین کن، که دینی تو حق است و هم یقین است. جهادی فرض عین بر ما عطا شد، عجب رحمت ز جانبی اله شد. جهادی فرض عین بر ما عطا شد، عجب رحمت ز جانبی اله شد. عجب رحمت ز جانبی اله شد. اگر ایمانی تو باشد حقیقت، بشو پیرو به اصحاب و شفیقت. بکن پیروی از دینی حبیبت، شهادت می گردد روز نصیبت. شهید در سایه ای عرشی اله است، که حور العین برگیردش در جلا است. تمام نعمت ارزانی برایش قلعه های از طلا است. اگر ایمانی تو باشد حقیقت، بشو پیرو به اصحاب و شفیقت. بکن پیروی از دینی حبیبت، شهادت می گردد روز نصیبت. شهید در سایه ای عرشی اله است، که حور العین برگیردش در جلا است. تمام نعمت ارزانی برایش قلعه های از طلا است. جهادی فرض عین بر ما عطا شد، عجب رحمت ز جانبی اله شد. جهادی فرض عین بر ما عطا شد، عجب رحمت ز جانبی اله شد. عجب رحمت ز جانبی اله شد. همه کفری دنیا ضد اسلام، به افغان و عراق و تاجیک و شام. اگر داری تو ایمان خیز دفاع کن، ز ظلم کافران دین را رها کن. سلف بهری اله جان را سپردند، ز نعمتهای جنت بهره بردند. تو هم مثلی همانها جان فدا کن، الهی پاک را از خود رضا کن. همه کفری دنیا ضد اسلام، به افغان و عراق و تاجیک و شام. اگر داری تو ایمان خیز دفاع کن، ز ظلم کافران دین را رها کن. سلف بهری اله جان را سپردند، ز نعمتهای جنت بهره بردند. تو هم مثلی همانها جان فدا کن، الهی پاک را از خود رضا کن. تو هم مثلی همانها جان فدا کن، الهی پاک را از خود رضا کن. الهی پاک را از خود رضا کن.
الهی پاک را از خود رضا کن، الهی پاک را از خود رضا کن. تفنگ بر کیف و سنگر هست مکانم، به الله هدیه دارم جسم و جانم. اگر چنده که جان شیرین و نکوست، پسنگر بهر حق بسپارش ای دوست. ز خواب غفلتت کافر امین است، همه قانون طاغوت در زمین. شکن زنجیر دورانی ستم را که در اوج شهادت لاله داری. شکن زنجیر دورانی ستم را که در اوج شهادت لاله داری. بسوزان تا رکودی بردگی را، اگر در کوی غیرت خانه داری. بسوزان تا رکودی بردگی را، اگر در کوی غیرت خانه داری. بر این هنگامه ها بیدار شو زود، بگیر از دست دشمن سنگری خود. بر این هنگامه ها بیدار شو زود، بگیر از دست دشمن سنگری خود. خدا را شرط ایمان این چنین نیست که بر کافی ده بوم بر خود. خدا را شرط ایمان این چنین نیست که بر کافی ده بوم بر خود. و این میهن فروشانی ستمکار، مکن سازش که فرصتی تنگ داری. خدا با توست پیکاری تو حق است، تو شاهینی چو آهن چنگ داری. خدا با توست پیکاری تو حق است، تو شاهینی چو آهن چنگ داری. تو را گر عصای پیکار تنگ است، بکوی به خودی عزمی سفر کن. تو را گر عصای پیکار تنگ است، بکوی به خودی عزمی سفر کن. و یا همچون دلیرانی جهان ساز، بنای خیر را ز روز بر کن. و یا همچون دلیرانی جهان ساز، بنای غیر را ز روز بر کن. با این میهن فروشانی ستمکار، مکن سازش که فرصتی تنگ داری. خدا با توست پیکاری تو حق است، تو شاهینی چو آهن چنگ داری. خدا با توست پیکاری تو حق است، تو شاهینی چو آهن چنگ داری. تو زنجیری کهن را پاره کردی، به اعماقی زمان آواز اطراف. تو زنجیری کهن را پاره کردی، به اعماقی
زمان آوازت رفت، نبرد آغاز و هستی ساز بودیم، چیزان یک بارگی شیرازت رفت، نبرد آغاز و هستی ساز بودیم، چیزان یک بارگی شیرازت رفت. به این میهن فروشانی ستمکار، مکن سازیش که فرصتی تنگ داری، به این میهن فروشانی ستمکار، مکن سازیش که فرصتی تنگ داری، خدا با توست پیکاری تو حق است، تو شاهینی تو آهن چنگ داری، خدا با توست پیکاری تو حق است، تو شاهینی تو آهن چنگ داری، نهنگی بحر غیرت این چونین نیست که خرچنگش بدامی خیش گیرد، نهنگی بحر غیرت این چونین نیست که خرچنگش بدامی خیش گیرد، آبی مرده این ساحل گریزد، به تغی موجها مردان میرد، زی آبی مرده این ساحل گریزد، به تغی موجها مردان میرد، به این میهن فروشانی ستمکار، مکن سازیش که فرصتی تنگ داری، خدا با توست پیکاری تو حق است، تو شاهینی تو آهن چنگ داری، خدا با توست پیکاری تو حق است، تو شاهینی تو آهن چنگ داری، تو ای مؤمن تو ای نیروی ایمان، مگر فرمان حق از یاد بردی، تو ای مؤمن تو ای نیروی ایمان، مگر فرمان حق از یاد بردی، دیگر گم تا نسازی عالمی خود، یقین که آخر به ذلت جان سپردی، دیگر گم تا نسازی عالمی خود، یقین که آخر به ذلت جان سپردی، به این میهن فروشانی ستمکار، مکن سازیش که فرصتی تنگ داری، خدا با توست پیکاری تو حق است، تو شاهینی تو آهن چنگ داری، خدا با توست پیکاری تو حق است، تو شاهینی تو آهن چنگ داری، خدا با توست پیکاری تو حق است، تو شاهینی تو آهن چنگ داری.
چه خوش باشد که با ایمان بمیریم، برای دوست جاویدان بمیریم. چه خوش باشد میان سنگر حق، به زیر سایه قرآن بمیریم. چه خوش باشد که با ایمان بمیریم، برای دوست جاویدان بمیریم. چه خوش باشد میان سنگر حق، به زیر سایه قرآن بمیریم. چه خوش باشد که چون صدیق اکبر، به راستی در ره ایمان بمیریم. چه خوش باشد عمرگونه به محراب، درون خانه رحمان بمیریم. چه خوش باشد که با ایمان بمیریم، برای دوست جاویدان بمیریم. چه خوش باشد میان سنگر حق، به زیر سایه قرآن بمیریم. چه خوش باشد که چون عثمان مظلوم، به وقت خواندن قرآن بمیریم. چه خوش باشد علی گونه به مسجد، به زیر تیغ نااهلان بمیریم. چه خوش باشد که با ایمان بمیریم، برای دوست جاویدان بمیریم. چه خوش باشد میان سنگر حق، به زیر سایه قرآن بمیریم. چه خوش باشد که چون صدیق اکبر، به راستی در ره ایمان بمیریم. چه خوش باشد عمرگونه به محراب، درون خانه رحمان بمیریم. چه خوش باشد که با ایمان بمیریم، برای دوست جاویدان بمیریم. چه خوش باشد میان سنگر حق، به زیر سایه قرآن بمیریم. چه خوش باشد که چون عثمان مظلوم، به وقت خواندن قرآن بمیریم. چه خوش باشد علی گونه به مسجد، به زیر تیغ نااهلان بمیریم. چه خوش باشد که با ایمان بمیریم، برای دوست جاویدان بمیریم. چه خوش باشد میان سنگر حق، به زیر سایه قرآن بمیریم. چه خوش باشد که چون بوذر و سلمان، برای خالق یزدان بمیریم. چه خوش باشد به سان ابن زهرا، به صحرا با لب عطشان بمیریم. چه خوش باشد که با ایمان بمیریم، برای دوست جاویدان بمیریم. چه خوش باشد میان سنگر حق، به زیر سایه قرآن بمیریم. چه خوش باشد به سان ابن حنبل، برای ماندن اسلام بمیریم. چه خوش باشد که در راه شریعت، به مثل حضرت نعمان بمیریم. چه خوش باشد که با ایمان بمیریم، برای دوست جاویدان بمیریم. چه خوش باشد میان سنگر حق، به زیر سایه قرآن بمیریم. چه خوش باشد که با ایمان بمیریم، برای دوست جاویدان بمیریم. چه خوش باشد میان سنگر حق، به زیر سایه قرآن بمیریم. چه خوش باشد میان سنگر حق، به زیر سایه قرآن بمیریم. مسلمان چرا زار و حیران شدی،
به طوفان ذلت تو ویران شدی، به موسیقی و ساز شیطان چرا گرفتار و از دین گریزان شدی؟ به موسیقی و ساز شیطان چرا گرفتار و از دین گریزان شدی؟ کمین گشت دشمن برای شما، چرا غافل از مکر شیطان شدی؟ زمان لبت غنچه‌ای خنده بود، چرا ای برادر تو گریان شدی؟ زمان لبت غنچه‌ای خنده بود، چرا ای برادر تو گریان شدی؟ مسلمان چرا زار و حیران شدی؟ به طوفان ذلت تو ویران شدی، به موسیقی و ساز شیطان چرا گرفتار و از دین گریزان شدی؟ به موسیقی و ساز شیطان چرا گرفتار و از دین گریزان شدی؟ به وحدت خروشان تو بودی چو بحر، چرا قطره گشتی و پنهان شدی؟ چراغ هدایت خموش است و تو کنون خالی از نور ایمان شدی؟ چراغ هدایت خموش است و تو کنون خالی از نور ایمان شدی؟ مسلمان چرا زار و حیران شدی؟ به طوفان ذلت تو ویران شدی، به موسیقی و ساز شیطان چرا گرفتار و از دین گریزان شدی؟ به موسیقی و ساز شیطان چرا گرفتار و از دین گریزان شدی؟ ندیدی مگر عزتی دین به خود، چرا دور از حکم قرآن شدی؟ به آزادگی بودگیت کجاست؟ چرا پا به زنجیر و زندان شدی؟ اگر رفت و شیطان تو را سرور است، چرا ای برادر مسلمان شدی؟ چرا ای برادر مسلمان شدی؟ مسلمان چرا زار و حیران شدی؟ به طوفان ذلت تو ویران شدی، به موسیقی و ساز شیطان چرا گرفتار و از دین گریزان شدی؟ به موسیقی و ساز شیطان چرا گرفتار و از دین گریزان شدی؟ ایمان سرودی لا تخف میخوان، بود اسلام جاویدانی های بخش هر انسان. زی جنبازی مردانی خدا میهن بهاران شد، برشت و کوه و صحرا لاله از خونی شهیدان شد. بیا در سنگر ایمان سرودی لا تخف میخوان،
بود اسلام جاویدانی های بخش هر انسان. زی جنبازی مردانی خدا میهن بهاران شد، بدشت و کوه و صحرا لاله از خونی شهیدان شد. بیا دست اگر ایمان سرودی ناتخاب میخوان، بود اسلام جاویدانی های بخش هر انسان. زی جنبازی مردانی خدا میهن بهاران شد، بدشت و کوه و صحرا لاله از خونی شهیدان شد. بریزید ای جوانان به مهابا خونی اعدارا، بگیرید از کف فرعون حاضر طور سینا را. بریزید ای جوانان به مهابا خونی اعدارا، بگیرید از کف فرعون حاضر طور سینا را. وحدت موم سازد سنگ خارا را، چی باک از رگ خشکیده شو صحرا آبی دریا را. کن آهنگ وحدت موم سازد سنگ خارا را، چی باک از رگ خشکیده شو صحرا آبی دریا را. بیا دست اگر ایمان سرودی ناتخاب میخوان، بود اسلام جاویدانی های بخش هر انسان. زی جنبازی مردانی خدا میهن بهاران شد، بدشت و کوه و صحرا لاله از خونی شهیدان شد. بیا دست اگر ایمان سرودی ناتخاب میخوان، بود اسلام جاویدانی های بخش هر انسان. زی جنبازی مردانی خدا میهن بهاران شد، بدشت و کوه و صحرا لاله از خونی شهیدان شد. رسیدن تا به مقصد کوششی پیگیری میباید، ستیزی به امان و جرأتی چون شیر میباید. رسیدن تا به مقصد کوششی پیگیری میباید، ستیزی به امان و جرأتی چون شیر میباید. قیس را تعمیر میباید، می فتح و زفر جانان بی شمشیر میباید. بینایی استواری قیس را تعمیر میباید، می فتح و زفر جانان بی شمشیر میباید. بیا دست اگر ایمان سرودی ناتخاب میخوان، بود اسلام جاویدانی های بخش هر انسان. زی جنبازی مردانی خدا میهن بهاران شد، بدشت و کوه و صحرا لاله از خونی شهیدان. به مرگی من مگو عهدی جوانیست، یقین دارم شهادت زندگانیست. به مرگی من مگو عهدی جوانیست، یقین دارم شهادت زندگانیست. جوانی خاک
گردد رویا زود، بجز حق جمله موجودات فانیست. جوانی خاک گردد رویا زود، بجز حق جمله موجودات فانیست. ستیزور از مرگ اندر رهی حق، به قلبم آرزوهای نهانیست. ستیزور از مرگ اندر رهی حق، به قلبم آرزوهای نهانیست. به مرگی من مگو عهدی جوانیست، یقین دارم شهادت زندگانیست. به مرگی من مگو عهدی جوانیست، یقین دارم شهادت زندگانیست. حیاتی جاودان در ستیز است، زی اقبالم چه خوش حرف نشانیست. حیاتی جاودان در ستیز است، زی اقبالم چه خوش حرف نشانیست. چه خوش گفت آن حکیمی شق جانم، حکم بینگه در آن شیرین بیانیست. چه خوش گفت آن حکیمی شق جانم، حکم بینگه در آن شیرین بیانیست. به مرگی من مگو عهدی جوانیست، یقین دارم شهادت زندگانیست. به مرگی من مگو عهدی جوانیست، یقین دارم شهادت زندگانیست. ستیزش رزم پیکار و جهاد است، چو مرگش دررسد آن زندگانیست. ستیزش رزم پیکار و جهاد است، چو مرگش دررسد آن زندگانیست. به مرگی من مگو عهدی جوانیست، یقین دارم شهادت زندگانیست. به مرگی من مگو عهدی جوانیست، یقین دارم شهادت زندگانیست. حبیبی ما در این موری چی خوش گفت، که حرفش یک جهان از معانیست. حبیبی ما در این موری چی خوش گفت، که حرفش یک جهان از معانیست. بگفتا مرگ در راهی خداوند، سرآغازی حیاتی جاودانیست. بگفتا مرگ در راهی خداوند، سرآغازی حیاتی جاودانیست. به مرگی من مگو عهدی جوانیست، یقین دارم شهادت زندگانیست.
به مرگی من مگو عهدی جوانیست، یقین دارم شهادت زندگانیست. به مرگی من مگریت ای عزیزان، رضایم بر قضای آسمانیست. به مرگی من مگریت ای عزیزان، رضایم بر قضای آسمانیست. شهیدان زنده و جاوید باشند، حیاتی خوش حیاتی آن جهانیست. شهیدان زنده و جاوید باشند، حیاتی خوش حیاتی آن جهانیست. به مرگی من مگو عهدی جوانیست، یقین دارم شهادت زندگانیست. به مرگی من مگو عهدی جوانیست، یقین دارم شهادت زندگانیست. أيها المسلمون أيها المسلمون أيها المسلمون أيها المسلمون أيها المسلمون طال ليل الأنيق، دمعكم في العيون، ما لكم تلبسون حلة البيسين، ما لكم تلبسون حلة البيسين. زمجري رعود أنت يا أحلى نشيد، وزاري يا أسود نحن قوم الوقود، نحن روح الشهيد حزبنا لا يفيد. يوم كان الكتاب في قلوب الشباب، هاديا للصواب يستذل الصعاب. يوم كان الكتاب في قلوب الشباب، أمة لم تهن كيف أمست إذن، مرتعا للفتن مزقتها المحن، دب فيها الوهن شرداتها المحن. أيها المسلمون أيها المسلمون أيها المسلمون أيها المسلمون أيها المسلمون أيها المسلمون. بیاد از سنگری ایمان سرودی لا تخف میخوان، بود اسلام جاویدانی های بخش هر انسان. زی جنبازی مردانی خدا میهن بهاران شد، بدشت و کوه و صحرا لاله از خونی شهیدان شد. بیاد از سنگری ایمان سرودی لا تخف میخوان، بود اسلام جاویدانی های بخش هر انسان. زی جنبازی مردانی خدا میهن بهاران شد، بدشت و کوه و صحرا لاله از خونی شهیدان شد.
بیا در سنگری ایمان سرودی لا تخف میخوان بود اسلام جاویدانی های بخش هر انسان زی جنبازی مردانی خدا میهن بهاران شد بدشت و کوه و صحرا لاله از خونی شهیدان شد بریزید ای جوانان به مها با خونی اعدارا بگیرید از کفی فرعون حاضر طور سینا را بریزید ای جوانان به مها با خونی اعدارا بگیرید از کفی فرعون حاضر طور سینا را وحدت مو مسازد سنگ خارا را چی باک از رگ خشکی دشت و صحرا آبی دریا را کن آهنگ وحدت مو مسازد سنگ خارا را چی باک از رگ خشکی دشت و صحرا آبی دریا را بیا در سنگری ایمان سرودی لا تخف میخوان بود اسلام جاویدانی های بخش هر انسان زی جنبازی مردانی خدا میهن بهاران شد بدشت و کوه و صحرا لاله از خونی شهیدان شد بیا در سنگری ایمان سرودی لا تخف میخوان بود اسلام جاویدانی های بخش هر انسان زی جنبازی مردانی خدا میهن بهاران شد بدشت و کوه و صحرا لاله از خونی شهیدان شد رسیدم تا به مقصد کوششی پیگیری می باید ستیزی به امان و جرأتی چون شیر می باید رسیدم تا به مقصد کوششی پیگیری می باید ستیزی به امان و جرأتی چون شیر می باید قیس را تعمیر می باید می فتح و زفر جانان بی شمشیر می باید بینایی استواری قیس را تعمیر می باید می فتح و زفر جانان بی شمشیر می باید بیا در سنگری ایمان سرودی لا تخف میخوان بود اسلام جاویدانی های بخش هر انسان زی جنبازی مردانی خدا میهن بهاران شد بدشت و کوه و صحرا لاله از خونی شهیدان شد